آراگون به عنوان یکی از شخصیت‌های اصلی دنیای ارباب حلقه‌ها و سرزمین میانه عمر طولانی تری داره، ولی جاودانه نیست و بالاخره یه روزی میمیره. تو ویدیو امروز میخوام براتون بگم که آراگون پس از پایان ارباب حلقه‌ها و شروع دوره 4 چقدر عمر کرده. پس با کانال سارامون همراه باشید. ویگو مورتنسن در نقش آراگون تو سگانه ارباب حلقه‌ها تو تاریخ سینمای فانتزی نقش خودش رو جاودانه کرد. بازیگری که امیدوارم برای فیلم شکار گالوم در نقش آراگون دوباره ظاهر بشه. اما آراگون اولین دفعه تو فیلم یاران حلقه در نقش شخصیت مرموزی به نام استرایدر ظاهر شد، اما کم کم اطلاعات بیشتری ازش به دست آوردیم و در نهایت متوجه شدیم که همین شخصیت مرموز وارث تاج و تخت گاندور هستش. آراگون پسر آراتون وقتی ماجراهای ارباب حلقه‌ها شروع میشه حدوداً 87 سالش بوده. اون در پایان قسمت سوم یعنی ارباب حلقه‌ها بازگشت پادشاه بر تخت پادشاهی میشینه و برای یه مدت طولانی زندگی شیرینی رو تجربه میکنه. اما اون مثل الف‌ها جاودان نیست، یعنی بالاخره یه روزی پیر میشه و متاسفانه یه روزی هم میمیره. دوران پادشاهی آراگون از سال 3019 عصر سوم شروع میشه و تا زمان مرگش در سال 120 عصر چهارم به زندگی ادامه میده. یعنی حدود 122 سال بر تخت پادشاهی گاندور میشینه و دوران انسانها رو به اوج شکوفایی و پیشرفت میرسونه. اما در نهایت در سن 210 سالگی عمرش به پایان میرسه و تاج و تختش رو به پسرش به نام الداریون میسپاره. البته باید بگم که اون چند تا دختر هم داشت، اما سوال مهمی که پیش میاد اینه که چطور امکان داشت که یه انسان 210 سال عمر کنه. همه میدونن که عمر انسان ها تو دنیای ارباب حلقه‌ها مثل دنیای واقعیه، ولی قضیه پادشاه موعود دلیل و شرایط متفاوتی داره که در ادامه بهتون میگم. فقط قبلش اگر دوست داشتید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای خفنمون جان نمونید، مخصوصا اینکه یه ویدیو کاملتر از دوره 4 و اینکه چه اتفاقاتی توش افتاده میخوام براتون بسازم که برای تمام علاقه‌مندای دنیای ارباب حلقه‌ها دونستنش خیلی واجبه. بریم برای دلیل اصلی عمر طولانی آراگون. دلیل اصلی عمر طولانی آراگون به اواخر عصر اول سرزمین میانه برمیگرده. دوره‌ای که نبردی به نام جنگ خشم تو اون زمان اتفاق میفته. تو این جنگ ادین‌ها در کنار الف‌ها قرار میگیرن و با تمام توان در مقابل نیروهای اهریمن مورگوت ایستادگی میکنن. الف‌ها هم از این کمک حسابی سود برده بودن. تصمیم گرفتن با افزایش طول عمر ادین‌ها لطفشون رو جبران کنن. این گروه از انسان‌ها بعدها به نومنوری‌ها معروف شدن که تو سریال ارباب حلقه‌ها حلقه‌های قدرت به صورت کامل میتونید ببینیدش و اتفاقاً ماجراهای اصلیشون هم از فصل سوم شروع میشه که در مورد فصل سومش هم براتون یه ویدیو ساختم و چند تا پیش بینی در موردش براتون گفتم. بعد از گذشت زمان بعضی از نومنوری‌ها که دونه‌داین نام داشتن از قلمرو نومنور فرار میکنن و تو سرزمین میانه ساکن میشن و به زندگیشون ادامه میدن. بعضی از افراد فکر میکنن که تو رگ‌های آراگون خون الف جریان داره و عمر طولانیش هم به خاطر همینه، ولی دلیل عمر طولانی پسر آراتون این نیست. آراگون از نسل مردمان دونه‌داین و ادامه دهنده نسل نومنوری‌ها بوده، انسان‌هایی که به خاطر کمک به الف‌ها از محبت عمر طولانی برخوردار شدن. نظرتون درباره ویدیو امروز چی بود؟ به نظرتون ویگو مورتنسن در نقش آراگون تو فیلم شکار گالوم حضور پیدا میکنه یا نه؟
نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. منتظر ویدیو هیجان انگیز و خفن بعدی هم باشید. دوستتون دارم. خدافظ.